خودم کافه درست کنم. واسه اینقدر اکتیویسته تا قهوه از ساعت 9 صبح. الان دیگه ساعت رفت. چنده؟ 10 دقیقه به 12. هانری جان عزیزم حواسم هست، میدونم اگه این قهوه سر بره کلمو میکنی. بیا بالا بیا بالا، تموم شد. قهوه میخوری بودی؟ نه عزیزم. یه دیم بخور نه. امروز یک شنبه است، روز آف منه، روز تعطیل منه و من همه یک شنبه هامو با خانوادم میگذرونم. 5 روز هفته رو کار میکنم، دوشنبه هم تعطیل هستم ولی خب بیشتر به کارهای سالن و خونه میرسم، به خرید خونه. اینه که همیشه یک شنبه ها رو وقتمو میذارم با خانوادم، مگر اینکه مشتری داشته باشم. هانری خیلی کار میکنه. هر روز 12-13 ساعت کار میکنه و من به جرئت میتونم بگم که بعضی موقعا که میاد خونه حتی بچه‌ها خوابن. یک شنبه ها خیلی برای ما روز مهمیه که همسر من حداقل یک روز رو به خانواده‌اش اختصاص میده. فیلمبرداری‌های سالن خوب پیش میره؟ خیلی. اونایی که سمینارت اومدن به اونا میبینن مسیج میدن، خوشحالن، باحال دیگه. میبینن ولی همه تو ایران. آره و ایران همه میبینن. برنامه بفرمایید شاممونم یه 2 هفته دیگه است دیگه. یعنی من فقط منتظر منم. بفرمایید شام بزن زنگو یا من ببینیم چی میشه. من خیلی برای هانری خوشحالم که هم تو بفرمایید شام بود، هم این ریالیتی شو رو داره و فکر میکنم این اولین باریه که به عنوان همسرش جلوی دوربینش برای ریالیتی شوش میام. و مهمترین دلیلی که قبول کردم که توی ریالیتی شوش بیام جلوی دوربین خود هانری بودش، چون هانری از من خواست که زندگی خانوادگیمونم نشون بدین به مردم. احساس میکنم مردم دوست دارن. بنابراین من بعد از این حتما یه سریا به من کامنت های خیلی خوبی میدن، شاید هم یه سریا به من کامنت های خیلی بدی بدن، ولی من خودم رو آماده کردم. ببینین توی سوشال مدیا وقتی که چهره‌تون بالا میاد، نمیخوام بگم معروف میشین، ولی خب میرین تو سوشال مدیا و خیلیا شما رو میشناسن. وقتی که شما آماده این که میلیون ها نفر شما رو در تلویزیون ببینن یا در سوشال مدیا ببینن، نباید شما انتظار داشته باشین که تمامشون کامنت های خوب به شما بدن. پس بنابراین اگر در سوشال مدیا میافتادم، اگر در اینترتینمنت میافته، در تلویزیون میافته، باید انتظار همه چی رو داشته باشه و به هیچ عنوان نباید آدم ناراحت بشه. من برم یه قهوه بخورم. منم ما رو یه سر بزن به بچه‌ها. من 11 ساله آمادم، به خاطر اینکه از موقعی که با هانری ازدواج کردم و این سوشال مدیا بوده و هر روز داره بزرگتر میشه، من هم در مورد خودم کامنت های منفی شنیدم، هم کامنت های مثبت، نه فقط توی سوشال مدیا، حتی در بین دوستا و آشناها. یه سریا خب منو دوست دارن، یه سریا دوست ندارن و من فکر می‌کنم یه چیز خیلی سلیقه‌ایه. بعضی اوقات این کامنت ها باعث میشه آدم پیشرفت کنه، خودش رو درست‌تر کنه، ولی بعضی از کامنت ها متاسفانه برای تمام اشخاص دنیا هست، از پرزیدنت ها گرفته، از هنرپیشه ها گرفته تا آدم های معمولی. اینه که آدم هر چقدر اهمیت نده بهتره. من آمادم برای هر گونه کامنت مثبت و منفی و باز اینو میگم از همسرم اینو دارم، چون اوایل خیلی ناراحت میشدم وقتی تازه با هانری ازدواج کرده بودم، ولی الان احساس میکنم که نه، خیلی قوی شدم، به خاطر اینکه تا آدم مهمی نباشی در موردت صحبت نمیکنن، چه مثبت چه منفی. دلم واسه این یاسم میسوزه، این تفلک خوش شد، عجب اشتباهی کردم منو. هانری جان اینقدر تو جای این بیچارا رو نه عوض این میکنی. خاکش تا اینجا بود، بعد من اینو از ریشه در آوردم، خاک ریختم که این یکم بیاد بالا. بیب تمام این نخلای بیچارمون سر این بادا که این آتیش سوزیا شد تمام خوش شده و یه سریا شکسته، بعد بگیم این باغبونه بیاد اینا رو درست کنه. باشه میگم بهش حتما. از اونجایی که میدونین ما یه آتیش سوزی بزرگی توی لس آنجلس داشتیم
و یکی از اون منشأ اون آتش سوزی‌ها خیلی به ما نزدیک بود. این خیلی برای من دردناک بود که ما فقط یک روز برق نداشتیم ولی خیلیا خونه‌شون رو از دست دادن، زندگیشون رو از دست دادن. خیلی دردناک بود. خیلی ناراحت کننده بود. به ما ضرری خوشبختانه نرسید به جز اینکه 15 ساعت برق نداشتیم. حالا مایی که تو ایران بودیم و این همه برق نداشتن رو تجربه کردیم، اون 15 ساعت اصلا هیچی بود برای ما. ولی خب به خیر گذشت تا الان. فکر کنم دیگه همه جاها رو خاموش کردن. زیبا دیدین انجیره هنوز هیچی نشده، 2 تا انجیر داده؟ اصلا باورم نمیشه این اینقدر بود، یه کوچولو بود. ببینم اینا بیچاره هیچ برگ نداره، بعد در عین خشکی 2 تا. آره. اینا یه دونه اونجاست. اوه افتاد. خب ما الان حدوداً 4.5 سال که اومدیم تو این خونه. یه حیات خیلی باصفایی داره که همه ی حیات و هانری، گلاراییشو، تمام درختای میوش، همه کار خود هانریه، چون هانری خیلی دوست داره. زیبا این اومدیم اینجا من اینو کاشتم نه؟ کیو؟ اینو که کسی رو نداره. آره دیگه پس چی؟ من طبیعت رو دوست دارم، دوست داشتم و دوست دارم و دوست خواهم داشت. و وقتی که اومدیم توی این خونه، حیات پشت خونمون 5 تا فقط درخت نخل داشت و همین، و فضایی نبود که حالت باغچه باشه که من بتونم توی خاک گل و گیاهی بگیرم و بکارم. اونجا همه رو توی گلدونا گذاشتم. من برم یکم به این گلام آب بدم. بخونین خوشگلا، بخونین، خوب میخونین. حالا نه اینکه پرورش دادن که یه گلخونه درست کنم و از این حرفا، ولی تا اونجایی که وقتم به من اجازه میده خیلی گل و گیاهامو دوست دارم. مثل این میمونه که وقتی که شما یه پت میارین یا یه گربه یا یه سگ دارید تو خونه و چقدر دوستش دارین، به نظر من کسایی که خودشون اهل گل و گیاه هستن منو درک میکنن. این گل و گیاها میشن پت شما. اوه این شکست، ای عزیز، اوه بارش سنگین شده، شکسته. واقعا اگه یه روز آب دادنشون دیر میشه یا یه روز میبینن که کسل هستن یا یه مقدار شل شده برگاشون، آدم دلش میدونه اوه سریع برم ویتامینشون رو بدم، آب بدم بهشون که دوباره برگردن و سرحال بشن. هانری جان دیگه حاضرشیم کم کم بریم دیگه. 10 more minutes, we have to get ready, we are going out, okay? Good job, okay, میافتی, okay. خب امروز قراره که با بچه‌ها بریم بیرون ناهار بخوریم و ما همیشه میتونم بگم که بیشتر موقع یک شنبه ها سعی میکنیم که غذای ایرانی بخوریم. زیبا کمک میخوای؟ نه عزیزم. چیزت هم میخوای بیاری؟ بیبی بگ تو؟ بیا بنداز توی گردنت. دستت هم بنداز. آها. اکثرا میریم بیرون برای ناهار، چون دیگه 5 روز 6 روز هفته خونه هستن. ایشون میره بچه ها رو برمیداره از مدرسه، میاد ناهار درست میکنه و بچه ها خونه هستن. خب دیگه یه روز یک شنبه هم که اگه قرار باشه ناهار درست کنه که دیگه بی‌انصافیه. هانری جان بیا یه دونه این پشت موهامو برام 3 شار بکشی. دیشب کشیدم این پشتمو تاب داره. اوکی باش. من همیشه میکاپامو خودم انجام میدم ولی یه موقع این پشت سرمو چون نمیبینم از هانری میخوام که این کار برام انجام بده و بهش گفتم که هانری موهامو 3 شار کشیدم این پشتمو برام درست میکنی؟ هیچ وقت تا حالا به من نه نگفته. حتی اگه خسته از سر کار بیاد من ازش بخوام که میشه موهای منو 3 شار بکشی و خودش این کار انجام میده. خانم آرایشگر تو موهاتون اصلا خوب رنگ نکرده. چرا؟ خوب رنگ نکردی. کی آرایش کرده؟ یه آقای چشاقی. من خیلی وقتا مشتریان به من میگن که خوش به حال خانم دیگه هر جا میرین تو براش کاراشو انجام میدی. میگم نه والا، بعضی اوقات میرم خونه میبینم طفلک آماده موهاشو خودش درست کرده، ولی بعضی اوقات میام میبینم این بلوجک ها اونقدر اذیتش کردن که این طفلکم دیگه نا نداره. میگم اصلا تو شما دست نزن به موهات، من خودم میام و برات درست میکنم، حالا اون 3 شوار کشیدن یا حالا هر مدلی که میخواد باشه، تا اون جایی که من میتونم بهشون کمک میکنم. اوکی آرک بریم عزیزم. Let's go. دنیل جان شما برو از اون ور بشین.
بیاریه. Beautiful Sunday. بیا ماما آی خور بابا بشین. جان. الان قراره بریم یکی از رستوران‌های خوب گلندل، رستوران ایرانی. بچه‌ها غذای ایرانی خیلی دوست دارن. نمیگم بچه‌های دیگه دوست ندارن، ولی خب بچه‌ها بیشتر ترجیح میدن غذاهای آماده مثلا مثل پیتزا، همبرگر، مکدونالد، این ان اوت، اینجور چیزا بخورن. ولی ما تا اونجایی که میتونیم سعی میکنیم که یا غذای خونگی بخورن یا غذاهای ایرانی بخورن. درسته که من خودم آشپزی میکنم کل هفته، ولی سعی میکنیم که یک شنبه هم غذا ایرانی بخوریم، کباب بخوریم، چون بچه‌ها خیلی دوست دارن و این رستوران یکی از مورد علاقه من و بچه‌ها و هانریه. Let's go. گشنت آریه؟ اوکی ماما. سلام، خوبی؟ باید لیلیا جانیش برسه. مرسی شاد. خوبی شما؟ حالت خوبه؟ همه چی خوب؟ مرسی. عزیز یه سلطانی خوب ولدان باشه لطفا. یه دونم چیکن برگ با آلبالو پلو، بعد یه کشک بادمجون، بله. یه ماسموسی، بله چشم. سالاد شیرازی، سالاد یه دونم شیرازی، سالاد شیرازی، یه دونم تهدیک و قرمه سبزی. فقط قرمه سبزی، بله. قیمه و فسنجون، 2 تاشم نه فقط قرمه سبزی. دیگه قرمه سبزی. و یه دونم 6 کبابتون. مرسی. دستتون درد نکنه. میدونیم همیشه به مشتریان میگم متین که تازه اومده بود، بعد من داشتم بهش ارمنی یاد میدادم. چه جوری یاد دادم؟ مثلا گفتم که توی فارسی مثلا من بهت میگم که میشه این کار رو برای من جور کنی؟ بعد متین گفت آره. گفتم خب جمله رو شنیدم. گفتم خب اوکی این کار رو برام جور کنی. جور به ارمنی میشه آب. من خیلی راحت ارمنی یاد گرفتم. ولی از همه بالاتر تخم مرغ و برف و ماهی بود. زوک یادش بخیر. ولی خب برای مردم خیلی جالبه که مثلا من تو ایران بودم، تو اینجا زندگی میکردی، تو ارمنی، من ایرانی هم، مثلا چجوری با هم آشنا شدیم. خب خیلی ها میدونن ولی خیلی ها احساس میکنم مثلا براشون جای سواله که مثلا نمیدونن که من تو سمینارت باهات آشنا شدم، بعد 2 سال بهم پیشنهاد ازدواج دادی. مثلا یه ذره براشون سخته که مثلا چطور یکی تو ایران تو آمریکا، ولی به نظر من قسمت دیگه. به قول مامان بزرگم قسمت دیگه، هر کی که قسمته. من و هانری توی سمینارش با هم آشنا شدیم و من یه دختر 24 ساله بودم و هانری مرد 37 ساله بود. ولی خیلی زود به فاصله 1 سال و نیم 2 سال هانری از من درخواست ازدواج کرد. ولی من هیچ وقت در خودم نمیدیدم ازدواج کنم، به خاطر اینکه دوست نداشتم، به خاطر اون حالت مرد سالاری توی ایران اصلا دلم نمیخواست با یه مرد 100% ایرانی ازدواج کنم. تهش همشون یه حالت مرد سالاری و اینکه زن و مال خودشون کنن. شاید اینو تو زندگی مثلا دور و بریام دیدم، فکر کردم مثلا آره حالا اگه بخوام ازدواج کنم باید بچه دارشم، بمونم تو خونه، همین تموم شد. ولی احساس میکنم که هانری باعث شد که من مثلا این حسو نکنم. گفتم کالج، گفت برو کالج. گفتم میخوام این کارو کنم، گفت برو این کارو بکن. یعنی انقدر به من اون آزادیه رو داد که من به خودم گفتم که چرا اینقدر میترسیدم و من خوشحالم که یه همچین انتخابی داشتم. به خودم میبالم با این انتخاب. یادش بخیر بیبی چیزه گفتم You have to be quiet. We are talking, بابا. چرا لمنت دنیو میخوری؟ نه بابا جان. خیلی اوکی. هانری پدر خیلی خوبیه. روزی که تصمیم گرفتیم بچه داشتیم، هر دومون خواستمون این بودش که پدر مادر خیلی خوبی باشیم برای بچه‌هامون. همه چیمون هم سر جاش باشه.
اوکی بی پیشنت. ما همیشه برای اینکه بچه‌هامون رو تربیت کنیم سعی می‌کنیم که توی یک راه قدم برداریم. اگه من میگم نه، هاندی هم میگه نه. اگه من میگم آره، هاندی هم میگه آره به بچه‌ها. خوشبختانه من و متین روی یک صفحه هستیم در رابطه با تربیتشون. استاپ آریل. اگرم یه جاهایی کاری من میکنم اگه متین دوست داره یا متین میکنه من دوست دارم، هیچ وقت جلوی بچه‌ها با هم دیگه بحث نمیکنیم، چون بچه‌ها منتظرن اگر دیدن که پدر دعوا میکنه مادر میبرتشون نوازششون میکنه یا برعکس دیگه از دست آدم در میره. What's funny؟ بچه ها توی سنیان که خب شیطونی خاص خودشون دارن، مخصوصا وقتی که از محیط خونه میرن بیرون، حالا رستورانه، چه میدونم مرکز خرید و اینا، اون حالت پر و بال بیشتر رو به خودشون میرن و میخوان بیشتر شیطونی کنن. شیطونی کردن بچه‌ها یه زمانی هست که واقعا شیرینه، ولی خب از یه حدی که بره جلوتر اونجا دیگه باید دیسیپلین باشه. Go sit next to mommy. Yes. خیلی مهمه که شما قبل از اینکه بخواید بچه دارشین در مورد اینکه چه جور پدر مادری خواهید بود و میخواین باشین صحبت کنیم و ضد و نقیص نباشیم. آریل stop. دستتو بردار. If you don't stop 5 below چند دانیا. و حالا بهتون بگم شخصیتشون کاملا با هم متفاوته. دنیل خیلی بچه خوشحال، همیشه میخندید، حرف گوش کن بود، خیلی آروم بود. ولی برعکس آریل گریه، اصلا حرف گوش نمیده، میخواد حرف خودش باشه. الان یه دونه دیگه میاره مامانی. دنیل جان اونو تو بردار. خانوم اینا پودتو بخور. دنیل و آریل شخصیتایی دارن که خیلی تفاوت داره با هم. پسرم خیلی مهربونه، دخترم هم مهربونه، خیلی هم همدیگه رو دوست دارن، ولی خب دختر همیشه دوست دارن که بیشتر نظارت داشته باشن رو هر چیزی، حرف خودشون باشه. آمریکایی‌ها میگن باسه، یعنی که میخواد ریاست کنه و واقعا توی خونه ما آریل رئیس خونمونه. دنیل دقیقاً شبیه هانریه، مهربونیش، آروم بودنش، ولی آریل دقیقاً منم، چون مامانم همیشه میگه بچه بودی جیغ داد و آریل دقیقاً عین منه. دنیل رفته به باباش، آریل رفته به من و فکر می‌کنم این خیلی خوبه، یکی شبیه بابا یکی شبیه مامان باشه. به موهات خوب رشد داره میکنه ها. دست دکتر آرگین درد نکنه. دکتر کلینیک 4 ماه گذشت، باورت میشه ببین؟ هرکاتت این دفعه خیلی خوشگل شده. آره. بعد میدونی که اینجا از همه دیرتر در میاد، 1 سال طول میدونی که از ریشام بیشتر که در آورد زده اینجا، کشاورزی کرده اینجا. خب ببینید اینو علمی میگم، چون خودم آرایشگرم، با خیلی از درماتولوژیست ها، دکترای متخصص پوست و مو صحبت کردم. در روز 100 تا دونه مو میریزه و 100 تا دونه در میاد. خب من وقتی که ریالیتی شو رو شروع کردم دقیقاً 1 ماه قبلش رفته بودم ترکیه، به خاطر اینکه موهام این چند سال اخیر خیلی ریخته بود، رفتم موهامو کاشتم. اینجاات قشنگ در اومده، اینجاات هنوز کار داره. آره. ولی نه هنوز کار داره، ولی اوکی میشه. الان من 54 سالمه، تا اونجایی که میتونم به خودم میرسم، به خاطر اینکه اولا باید توی کارم مرتب باشم، من سعی میکنم خودم رو خوب نگه دارم برای زنم و بچه‌هام. اولا کلا به خود رسیدنم دوست دارم. بیشترم خانومم منو اصرار میکنه که مثلا بوتاکس بزن یا فیلر بزن و چیزی هم نیست که بخوام کتمان کنم. اصلا من آدمی نیستم که بگم نه چون مرده انجام نده، چون زنه این کارو بکنه. نه، من هر 6 ماه به 6 ماه بوتاکسمو میزنم و هانریرم میبرم بوتاکسشو بزنه. خیلی برام مهمه. من کامنتارم میخونم، مثلا زیر پستای من و تو که تبلیغ ریالیتی شوی تو رو میگم، مثلا میگن سری دومش، مثلا میرم میخونم کامنتای مردم، مثلا خیلی ها مثلا
اون حسی رو دارن که خب تو اولین بار 20 سال از زمانی که اومدی جلوی دوربین میگذره دیگه. همش میگن چقدر عوض شده، اینجوری شده. خب من پیر شدم. خب 20 سال گذشته. معلومه. آره. آدم عوض میشه. طرف اون موقع 34 5 سالش. یه دفعه‌ای که موهامو کوتاه توی برنامه ریالیتی رو که شروع کردم، تو بفرمایید چون موهام بلند بود. آره. تو که خودت که من میشناسم، من اصلا هیچ مشکلی با سنم ندارم و نخواهم داشت بعدم. ولی زیبا نظرت چیه که یک کاری با صورتم بکنم؟ تو همیشه میگی یه روشی از اندولیفت بدون جراحی، تو بیشتر واردی تو این چیزا. با نخ و ایناست یا نه؟ نه نمیدونم. من حالا میخوام برم که اندولیفت بکنم. اندولیفت جوری که بدون جراحی یه مقدار پوست صورت رو میکشه. خودم این کارا رو دوست دارم. اگه هم کسی انجام میده میگم دوست داره. حالا یه عیبی داره که خودش دوست نداره خودش رو اونجوری تو آینه ببینه، خب بهتره انجام بده. کسی که شرایطش رو داره و میتونه چرا نکنه؟ من موافقم. تو میدونی من همیشه دوست دارم که تو به خودت برسی و چشام هم میخوام یکم اینجوری بکشی، چشگرگی ازم بترسی. گرگ تو که نمیترسی از من و هر کاری میکنیم نمیترسی. تو آدم ترسوی نیستی، هر کاری کنی ترسو نمیشی. ترسناک نمیشی. آره. هانی قراره که یه سرجری کوچیکی روی صورتش انجام بده و همیشه به هانی میگم که الان واقعا شما در سنی هستی که باید شروع کنی به این سرجری‌ها، به خاطر اینکه همچنان اون شادابی رو تو پوستت داری. اگه بمونی یه 10 سال دیگه این کار رو انجام بدی یه جورایی مستاپ میشه به نظر من. الان وقتشه که تو انجام بدی این سرجری‌ها رو. در رابطه با این کار اندولیفت که گفتم پیش دکتر کاوه کارندیش میرم، PCH مدسپا، و اولین بارم خدمتشون میرم و مطمئنم که خیلی خوب میشه. حالا یه موقع عوض نکشه اینجوری بشه، این یکی چشم بیاد دهنم. بیبی چقدر مو داشتی ببین. یادته؟ اینجا دقیقاً 2011 میشه 89 ایرونی. موامین کلاگیس اونقدر زیاد بود. آره. یادته این سال چه اتفاقی افتاد تو ترکیه؟ آره. چه اتفاقی اینجا افتاد؟ خواستگاری. اینجا بیبی دومین سمینارت بود اومده بود. چقدر این مدل مو بهت میاد. خب بریم دیگه بیبی جان، بریم که مقوا اینا بخریم واسه کاردستی آریل. یه ساعت 4 شد. خب لیتس گو بریم. به زودی میشه 100 روز از شروع شدن مدرسه بچه‌ها که میشه 100 روز اینا دارن میرن مدرسه و چون آریل پیش دبستانیه بهشون یه پروژکت دادن که باید به خاطر این 100 روزی که داریم میریم مدرسه اینو به حالت یه کاردستی درست کنیم. یه جورایی برای من و هانریه. هانری بره وسایلش رو بگیره، یه سریشو من گرفتم، حالا نقاشی کنیم، اینا رو بعد بچسبونیم. حالا اتفاقایی که خارج از مدرسه بعد تو خونه بیفته مسئولیت مامان باباست. زیبا جان چقدری بگیرم مقوا رو؟ بیبی جان انقدی کوچولو. میخوای یه چند تا بگیرم؟ این لازم میشه آره دیگه. لطفاً. بهمون گفتن که میتونین اینو درست کنین، اینو درست کنین، اینو درست کنین. من خیلی از اون حالتی که یه دونه اینجا میگم مانستر میشه یه هیولایی که 100 تا چشم داره و آریل خودش هم خیلی اونو دوست داشت. I want to paint. Okay. Are you excited? Yeah. 100 روز رفتی مدرسه باید 100 day at school درست کنی. Excuse me, I'm looking for cardboard. Which aisle I have to? 36, thank you. اکسایتدی برای این پروژکتت؟ چی میخوای درست کنی؟ Bubblegum machine. بابل گام ماشین؟ میخوای اونو درست کنی؟ Yeah, but can you help me? تو که گفتی میخوای مانستر درست کنی. الان میگی میخوام بابل گام درست کنم؟ زیبا جانم. این خوبه؟ عالی. یه 8 تایی گرفتم دیگه. چسبم گرفتی؟ الان میام. از راست تو هاندی.
خب آریل الان به نظر من پیش دبستانیه. خب خیلی براش این موضوع این پروژکت مهم نیست. مثلا شوق و ذوقشو داشت، مثلا همش میگفت 100 روزگی اسکولمه باید مثلا کار دستی درست کنم، ولی این که مثلا فکر اینو کنه حالا چی درست کنم کجا بخرم و اینا، خب اینا برای مادر و پدر دیگه. حالا آریل هم بعدی کمکی بکنه چون انیوی پروژکت اونه، ولی خب من فقط مامانم یادم میاد که ما وقتی یه همچین کارهای بعد در مدرسه انجام میدادیم بیچاره میشست چقدر دقیق انجام میداد و ما عین خیالمون نبود و دوره چرخید و چرخید و چرخید. الان رسید به خودم که بعد برای دخترم انجام بدم. یه دونه مامانه توی تیک تاک چیز کرده بود که این معلم‌ها که این کارا دستی رو میدن به بچه‌ها تو مدرسه که بیان خونه، به خدا مامانا انجام میدن. اینا کار دستی‌های مامانه هست، برای بچه‌ها نیست. راست میگفت دیگه. همه رو ما باید بکنیم. وقتی ما خواستیم شروع کنیم این پروژکت رو انجام بدیم، خب من و آریل با هم شروع کردیم. بعد دیدم نه نمیشه. دیدم هاندی هم قشنگ نشسته و استراحت میکنه و داره برای خودش تو موبایلش میچرخه. صداش کردم، گفتم که هاندی جان بیا. هاندی جانم، من وقتی دیدم متین داره با آیل این کار رو انجام میده گفتم من دیگه نرم جلو دخالت کنم، ولی خب بعدم که کمکشون کردم. اومد کمک کرد و این باعثش منم. نمیشه که فقط مامان بکنه بابا نکنه، بابا هم باید کمک کنه تو همه اتفاقاتی که برای بچه‌ها میفته. از این 25 تا جدا کن. بابا نشینین همش مامانا بکنن. از اون حالت مرد سالاریتون بیاین پایین. سو بیبی 25 تا رو جدا کردی؟ اوکی. میتونیم تو پاهاشم آیز بذاریم نه؟ نه دیگه خیلی مسخره میشه؟ اوه این سیاه عجب آدمی هم منو. حالا جالب این که هانی رو فرستادم که مقوا بگیره و چسب. حالا اومدیم این چشما رو بچسبیم. آقا ما چشما رو میچسبوندیم نمیچسبید. من فکر کنم چسبش اصلا خوب نیست. I don't know why you buy this silly glue. اون مسئله چسبه که به وجود من مثلا نمیدونم اون چسبه رو من همیشه میخرم اون برندو، نمیدونم چرا اون سیاه در اومد از اون. نمیدونم فکر کنم ته‌نشین شده بود چون رنگیه. Can I try to do the glue? No. گلوش خیلی سخته. No, I can try. I'm not a اگه اوکی. اصلا چسبش بذار خوب نیست. ببینم اینایی که تمام داره اصلا برمیاد. شاید فاسده اون. بعد بهش میگم هانی این چسب، میگه شاید فاسد شده. نگاه میکنه میخونه نه این چسب خوب نیست. دو کاره داره میشه قشنگ. چسب خوبی نیست. میگم خب حالا چی کار کنیم؟ ما وسط پروژکتیم. برو اون یکی رو اتلیست پیدا کنیم. همه داریم زحمت میکشیم. هیچ کدوم نمیچسبه. در کل که چسب خوبی نبود دیگه. دیدیم نه اصلا انگار مرکبه. اوکی اونی که افتاده بیار دوباره بزنیم. یافتم بانوی من یافتم. چیزی نمونده. الان تو باید بگی متشکرم سرورم. دیگه رفتم خدا رو شکر گاراژم هرچی بخواین پیدا میشه. رفتم پیدا کردم و آوردم چسب اصلی هم. خرابکاری کردم. ایسا که یکم هم خرابکاری هم ببینه که معلومش خودش کرده. اینا رو باید بزنیم. هاندی جان این بزرگه. من و هاندی بیشتر برامون مهم بود که این پروژه خیلی درست انجام بشه و قشنگ بشه، ولی آریل خیلی براش جنبه بیشتر فان داشت که مثلا حالا یه چیزی هست دیگه، ولی فکر می‌کنم من و هاندی خیلی جدی گرفته بودیمش. البته میخواستیم خودش انجام بده ولی خب باید راهنماییش کنیم که عزیزم مثلا الان 3 تا سایز چشمه، یه دونه بزرگ بزن یه متوسط یه کوچیک، بعد دوره همینجوری حالت مخلوط داشته باشه پخش بشه. خب این کار میکردیم. برگ پاییزی داره میریزه. اوکی. Daddy, that's enough. How about I go play a YouTuber? چشم. خسته نباشید. شما خسته نباشید. یعنی این مدرسه با این چیزای مسخره‌شون